मुबारक Thank you. जोर बस सब खुश हमारे मोहम्मद شده خو خو دوستای گولم تکشینی مشابه یگو تکبیل کل برای داماتا دیسکاونت مطلب خوب اسپیشل ऑफर मिला बस दोस्तों गुल फिलहाल मुहर्रम है दिगा तो अस्सलाम वालेकुम यार। तो आज है एक दोस्त की दुकान का इफ्तिताह, तो इस वजह से यहाँ पे आया हूँ। और पहले इसका दुकान कहीं और पे था और अब इसने अपना दुकान चेंज कर दिया। तो पूरा सीन आप लोगों को बताऊँगा और दिखाऊँगा और उससे खुद भी आप लोग सुन लो। फिर उसने कहाँ से कोर्स किया और क्या क्या मतलब वो सर्विसेज देगा, तो फिर आप लोग खुद उसकी ज़बान से ही सुन लो। फिर आज का लोग इसी हवाले से ही है। इसके साथ आज का ब्लॉग स्टार्ट कर देता हूँ। वैसे न्यू ब्लॉग पता होने वाला है। الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين محمد وآل بيت محمد صلوات يا حميد بحق محمد لا يا عمي. يا علي بحق علي لا يا يا فاطر السماوات والأرض بحق فاطمة لا يا يا محسن بحق الحسن لا يا يا قديم الإحسان بحق الحسين لا يا وبحق تسعة المعصومين من ذرية الحسين پروردگار بحق محمد وآل محمد آنچه خیر از برای ما نازل بفرما لا يا آنچه شر از دور و برطرف بفرما لا يا اتحاد اتفاقی را نگت ما بین ماها بینداز کینه و بغض و عداوت را دور و برطرف بفرما شر کفار و منافقین و شیاطین را بر خودشان برگردان مملکت اسلامی پاکستان را شر دشمنان حفظ بفرما که برادرها و دوستایی که امروز این مغازه این دکان را افتتاح نه پروردگار در کار و روزگار از نه خیر و برکت عنایت بفرما رزق حلال عنایت بفرما به خانه و روزگار و دکان از نه خیر و برکت عنایت بفرما پروردگار عاقبت تمام از مور ختم بخیر بفرما بر محمد و آل بیت محمد صلوات اللهم صل على ذاکرو بیگر بیگر ذاکرو بیگر اللهم صل على محمد و آل محمد پروردگار قدم شنیک کنه مبارک کنه رزق حلال بده ان شاء الله پر برکت کنه کار روزگار خیر تشریف آورید پروردگار مبارک کنه ذاکرو मुबारक Thank you. जोर बस सब खुश हमारे صلی علی محمد و آل اللهم صل على محمد آل محمد صلی علی محمد و آل محمد यार रिफ्रेशमेंट टाइम रिफ्रेशमेंट की केक साथ में समोसा साथ में बनाना जिंदाबाद मामा यार मामा शर्मा रहा है कि हम सोशल मीडिया से थोड़ा सा दूर है ना इसी खातिर यार गाइस और व्यूअर्स इधर व्लॉग्स तो सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करें। लाजमी थैंक यू
Zakiro the Great. या रिफ्रेशमेंट की बारी है دوستای گل ما او روز آماده بودی دکان ماشاءالله بسیار زیاد رش بود و زمزو و جمع گفتم خیر ما صبح دیگه صبحش قدراتی مای و زینیم روز آماده اون پیش مشتبه سلام علیک بیران السلام عيد الله اخوي بخير جان خوبه شکر بیران خوب بخیر شكرا الحمد لله شکر تمام اول مای محرم آدم مبارکبادی دادن نمیکنه خدا قدمش نکنه خدا مزید ترقی بده انشالله شكرا جوار سلامت باشین خب بیرار باز یک دفعه دیگه خدا مبارک کنه خدا قدمش نکنه جوار سلامت باشه عيد الله عيد خوش باشی بیرار چی مطلب سرویس پروواید کنی اصلا اول خو ما تام خمار خوش آمدید میگم در دکان خوبی دکان از درام مش درامی در استایل استیشن انت تو فام است و نوران شماست و مشتبه بس بری مردم دیگه هیر کاتینگ تتویا دیگه فیشل میشل و غیره بری داماد روینگ تام چیز و غیره است دیگه تتو مونی هم چیزش اسکن مونی سمونی میتاو مونی چیزش خو باز منه فیشل چی ایجا فیشل است پیش مو استعمال است سه چهار رقم فی چیزا اردم کریم شما اردم بری مردم که خوب شی اصلاح ور خواستم نه بخیر خو باز هیرکت و غیره هیرکت دیگه هر استایل که خما بی خیلی بری خما است دیگه اور خود ما که استاد علی استم من جی بخیر دیگه هر رقم استایل بی خیلی بری مردم میزنی خو باز هم تا که گفتین تیتو و غیره هم دارین دیگه تیتو هر دیزاین بی خیلی ان شاء الله خو خوب ده خوب پرایس ده خوب قیمت اور خوب این چیزا تام چیش برابر خو مطلب بسیار صفای خیال ششته باشه بسیار اسپشلی زیاد برای جا تیتو فشلم داری بری مردم که بسیاری بسیار میده و هر رقم کریم داره یک شی خو دوستای گولم تک شنیدین که مطلب هایدرا فیشل و غیره باز دیگه نورمال ساده فیشل هم هست خب فیشل جمله چند از 5 شروع میشه تا 6000 ایجا 6000 و زو کم میشه از نورمال فیشل از 5 شروع میشه دیگه این فیشل دیگه سامانش تا 6000 خو برای داماتا هست برای داماتا هر چی است خو برای داماتا چی اسپیشال دیسکاونت میلین چی اسپیشال اوفر میلین نه بس خیر ان شاء الله قوما باید بریش بالکل دیسکاونت میشه چیزا نیه که آدم چیزا بگه بری قوم بسیار چیزا خو دوستای گولم تک شنیدین مشتبه بایی گفت بالکل برای داماتا دیسکاونت مطلب خوب اسپیشال اوفر میلن باز دوستای گول خود فیلال محرم دیگه باز محرم بعد بخیر اینش لازمی هم داریم ما شما ادرس هم نشان میدیم ادرس خود مشتبه بایی بیشتر از ماشو کمپلیس کم تر پالوی هم ده از ارشتشنری روی دوری هم دلیل استشنریه از جنت گلی کم بان خو دوستای گول ما شما ریالی ادرس نشان میدیم یعنی ادرس دیگه یعنی مثلا دلیل استشنری روی دلوی شیری از اینجا لازمی هم دانین موی خو لازمی کٹ کردنین دیگه بسیار ماشاءالله خوب سیتاپ تیار کردن که اون تروشون اسپشلی ایجایش بسیار ایجایش برای فیشل داخل ماشاءالله وی آی پی ایجایش اسپشل برای فیشل والا است دیگه که چیزا را آدم خالی من اینستاگرامش کنه دیگه لازم اینجا ویزیت کنیم دوستای گل بس ریویو خواهم دادنین دیگه مشتبه بایی اینجا خوشش داد مصطفی بایی چی کس اکسپیرینس دارین؟ ایدل علی ما یک 3 سال اکسپیرینس دارم پیش سرگلی و منجم کار کردم در استایل چیزا والا اسکای والا از کربلای مافتی ما کار کردم دکان چی من 3 سال 3.5 سال ما اکسپیرینس دارم از استای ماشاءالله 12 سال استای بسیار اکسپیرینس دارم خو ماشاءالله مطلب از اکسپیرینس پورین دیگه انشالله خو مثلا گل شما لازمی جام دا هیر کٹ کردنین و ریویو لازمی دادنی هستین ما از پیش خود ما چرکی مشتبه برش دست پیش مطلب پیش مافتی کار میکرد از بعد که مشتبه برش ما 2 دفعه اول کردم که
चीज़ ना ما أخبرني में كيس سرگردان وپریشان بچه از بعد مشام اختار کن بزین شکر واپس بکن خواست کده دیگه بس نالی خیر امین جو واپس هم دانین دوستای گل خوب ریویو هم دادین دیگه تشکر once again خدا قدم شنه کنه ماشاءالله دوستای گل ما ویدیو تیار می‌کردیم که یک دوست ما رسید عادی شوالیه شكرا ولا ادوايش جان جور سے عادی چطوره یار دکانی مشتبه بایی مشتبه باي بسیار دکان زبردست جوړ کړه خدا قدم شنه کړه ان شاء الله خدا دا خوشی دی اعتبار کو نه کنه انشالله ان شاء الله چطوره اکسپریانس ما مطلب پرسنلی خود ما مطمئن و مزه اکسپریانس و سرکات شه ما خودم مطمئن هستم تا که خیرا دکانم بود با مراقب پیشی دیگه بالا دکانم شروع کرد اول یعنی که دسما ما گفت که ما دکان شروع کردیم خلاصه کارا مارای دیگه لایف مایش ما کردم خو ماشاءالله برای از هر کار دیگه ما کردم خو ماشاءالله نه ما مطمئن ممزوق پیش از این ما همیشه خو نه چند از منی دا چند نمبر ویدیو دیگه دا 10 out of 10 دیگه हाँ तशक्कुर यार सलामत यार आप लोगों ने देख लिया मेरे दोस्त का जो बार्बर शॉप था तो आप लोगों ने वहाँ पे ज़रूर विज़िट करना और साथ में रिव्यू भी देना है कि हाउ वाज द एक्सपीरियंस। तो इसके साथ ये व्लॉग यहीं पे ख़त्म कर देता हूँ। होप्स ओके व्लॉग पसंद आया होगा। टाटा गुड बाय टेक केयर अल्लाह हाफ़िज़।